سلام بچه ها. یکی از دوستام از ترکیه قاچاقی رفته به سمت اروپا. میخوام بهش زنگ بزنم ببینم که در چه حاله، در چه مرحله‌ای، کجا هست، به کجا رسیده و چه چالش‌هایی رو تو مسیر قاچاق طی کرده. با من همراه باشید. بهش زنگ میزنیم. سلام فرد جان. سلام عشقم. فدات بشم، چطوری؟ چطوری خوبی؟ کثافت؟ خبری ازت نیست چرا؟ کدوم گوری بابا هستی؟ پدر مادر، بالاخره رسیدی فرانسه. فرانسه ای؟ الان آره، تو یه خونه امناییم تو فرانسه. ایول بابا یعنی ایول. رفتیم ایتالیا، رفتیم جنوب ایتالیا، شمال ایتالیا رسیدیم. اونجا خونه امن بود تو اولکس. فرهاد خونه پشمات میریخت، اصلا در و دیوار شیطان پرستا اونطوری، ولی چه غذای خوبی بهمون رسیدن و اینا. شب ساعت 2 شب رسید. میتونی حرف بزنی؟ مزاحمت نیستم. نه کارم تموم شده دیگه، در بس در اختیار تو هم. بگم خاک پاتم. اولش که از اول برات صحبت کنم، اون شبی که دیگه ما خدافظی کردم دیگه رفتیم، خب هیچی گومت گوشی ها رو جمع کرد و ما رو سوار تاکسیمون کردن. همینطوری چهار تا بردن تو یه هتل تو دقیقاً سر پشت آجدارای. یه خب هتل بود، ما رو بردن اونجا. تو اون پشته یه کوچه بود، یه هتل بود مال عربا بود. آقا عین 57 نفر اون شب، عین 67 نفر 70 نفره که تو کشتی بودیم و همه رو آوردن تو اون هتل. خب از تو اون هتل ساعت 4 صبح بود، اومدن سوار کردن. دلموش میومد 25 تا بار میزد میرفت. از اونجا 15 ساعت تو دلموش دربسته، فقط یه مربع مستطیل قد هوا باز بود. دلموش بسته 15 ساعت ما تو راه بودیم تا رسیدیم نقطه تو سمت یعنی مارماریس تو آنتالیا. گوسفندی همه رو سوار کردن. من 4 زانو زده، فکر کنم 15 ساعت نشستیم دیگه. باره شد اوه. قشنگ. خادم دست و پاش پدر خوش میشه آدم که. دیگه دست و پات بسته است. گوشیاتو از شیشه بعد از ظهر فکر کن گرفتن، شب بردنت اونجا هنوز نخواب، میای چرتت بگیره، میان آقا بلند شو، میاد در اتاقو میزنه میارتت بیرون. عین میاره به پادگانه. خط میکنه. آره میاره به خط میکنه. ساعت 4 صبح 5 صبح رو حرکت شروع میشه دیگه. تا برسی اونور پدرت در میاد، تا بعد از ظهر طول میکشه تا میرسی اونجا. از اونجا میبره سر نقطه. حالا اگر همون شب حرکت بود، مال ما اون شب حرکت نبود. نقطه کجا بود؟ افتاد کدوم شهر بود؟ نقطه همون میگه مارماریس دیگه. مارماریس. بردن با دلموشا بردن سر توی جاده خاکی، ما رو پیاده کرد. از اونجا 3 ساعت پیاده روی کردیم، رسیدیم توی ارتفاع کوهی که پر درخت بود. اونجا دیگه شب اونجا موندیم و دوباره صبحش ساعت 9:30 بود. آقا ما رو به خط کردن. دوباره یه 2 ساعت پیاده روی کردیم، رسیدیم لب آب. یه جای این دکتر ارنست چجوری بود اومده بود تو جزیره، به جون خودم فرد، یعنی گوشی بود چه عکسایی میشد گرفت. ما از لای این کوها اومدیم و رفتیم لب اون. فکر کنم مثلا یه ساحل کوچولو در نظر بگیر بین 2 تا کوه، در عین یه غار. خیلی خفن بود، یعنی خوراک عکس بود. بعد کشتی جلوت بود با یخ با وینچ 5 تا 6 تا سوار میکرد با کوله ها، میبرد اونور پیاده میکرد، دوباره میومد اینور دوباره سوار میکرد. بعد حالا اینا چیکار میکنن؟ پرچم تفریحی میزنن. یه نفر از این کاپیتانا شروع میکنه تو آب شنا کردن که مثلا پلیس گشتای ترکیه هم میاد میره، فکر میکنن اینا تفریحی اومدن دارن تفریح میکنن. یه دره ما رفتیم، بغل دره دونه دونه بعد رد میشدیم میرسیدیم تو اون نقطه. یعنی از دره اگر که میافتادین پایین میمردین. دقیقاً. ولی خب یه جوری هست که نیفتی دیگه. اسم و روزت باید خوب باشه. نه پیرمرد و پیرزن هم تو اون بودن، یه 2 تا پیرمرد بودن، ولی نه فلج و افلیج عصایی. نه راه میرفتن. آره 65 ساله مثلا تو این سن و سالا داشتیم. هیچی آقا سوار شدیم و دیگه سوار کشتی شدیم با اجازت. 9 شب و 10 روز تو آب بودیم. دهنمون گاییده شد فردا. 9 شب و 10 روز. فیلم ها رو برات میفرستم. بعد اونجا بهتون موبایلاتون رو دادن. 2 ساعت مونده بود برسیم به ایتالیا که دیگه کوههای ایتالیا رو دیدیم. تازه کوه ایتالیا رو هم دیدیم، مثلا صبح دیدیم بعد از ظهر رسیدیم تا اونجا دیگه میدیدی. ولی خب 2 ساعت مونده بود دیگه برسی لب ساحل، گوشی‌ها رو دادن. بعد ببینم پلیس ایتالیا چی شد؟ نتونست بگیره شما رو؟ تو این مسیر مگه هیچ پلیسی نیست بگیره جلوتون رو؟ راهو بلد بودن دیگه، راههای خفن می اومدن. از یه مسیرایی منداخت. ما فقط نزدیک 5-6 روز تو دریای آزاد بودیم. ولی موج میزد فرا 10 متر. آقا یه شب پمپ کشتی رو یادشون رفت روشن کنن، آب کشتی رو برداشت، داشتیم غرق میشدیم.
دیگه آقا شروع کردیم آب و خالی کردیم، دوباره تا کشتی اومد بالا، دهنمون سرویس شد. من فقط بالا می آوردم و همه بالا دارم میارن، یعنی اینطوری واسط بگم. پایین شما بالا می آوردین، اونا هم بالا نمی آوردن؟ اونا حالشون نه، اونا خب بالا بهتر بود دیگه، شرایط بالا رفته کن رو عرشه بودن دیگه. کن توی یه فضای 13 متر و 80 سانتی متری 65 تا آدم بزرگ بودیم با 3 تا بچه کوچیک میشدیم 68 تا، 2 تا کاپیتان 70 تا. اینا کشتی ها رو میدونی چجوریه؟ کشتی ها رو از اوکراین اجاره میکنن، از شرکت اوبر. خب این کشتی ها رو اجاره میکنن، میارن جی پی اس شو باز میکنن، مسافر قاچاق بار میزنن و راه میفته، حرکت میکنه میره. چون کشتی رو اونجا ول کرد، کاپیتان پرید تو آب و به محضی که ورود شدیم داشتیم میدویدیم، همون هم تو اونایی که لب مرز بودن شهر زنگ زدم به پلیس. میدونی چجوری؟ فکر کنم از کشتی باید بپری پایین، کشتی رو میاره میکوبه به لب جایی که مثلا نزدیکترین نا، ولی بازم باید شنا کنی بیای لب ساحل، بعد خیس آب میشی. بعد فکر کن تازه تو گوش میانیت انقدر بالا آوردی، گوش میانیت به تعادل کشتی به این ور اون ور رفتن عادت میکنه، به محضی که پات میرسه رو زمین خشکی تعادل نداری، با کله میخوری زمین. تا 2 روز ما نمیتونستیم تعادلمون رو به دست پیدا کنیم. یعنی باید همش دیوار رو بگیری راه بری. دریا زده که اصلا ببین قرص تهوع اصلا فایده نداره، ادرار توش خونه، اصلا یک وضعیت اسفاری برات به وجود میاد. یعنی میرسی واقعا با مرگ و زندگی دیگه، در آدم سرویسه. 7000 تا این مسیر رو دادی؟ 7000 تا دیگه. بعد کوله موله رو چیکار کردی؟ کوله غذایی چیزی با خود برده بودی تو کشتی؟ چی میدادن بهتون؟ همه چی، هیچی که اصلا تو کشتی هیچی نمیتونی بخوری. روزی یه دونه سیب با نمک میتونی بخوری، با 2 قلاب آب، بیشتر از این نمیتونی چیزی بخوری. ما 9 روز هیچی نخوردیم، اصلا نمیتونی چیزی بخوری. بالا میاری فقط مثلا روزهای آخر دیگه یه ذره چون میزون میشه مثلا تعادله، ولی بازم نمیتونی چیزی بخوری، معده خشکه دیگه اصلا. پس حسابی بدنت ضعیف میشه موقعی که میرسی ایتالیا. اصلا میرسی دیگه جون تو تنت. کاپیتانا چیکار میکنن؟ کاپیتانا معمولا اوکراینیان و یا ترک، اینا مدرک دارن، قبولیای ایتالیا رو دارن، میرن میان مشکلی ندارن. بعد موقعی که گرفتن بردن یه کمپ و همه جوره بهمون رسیدن. آزمایش کرونا به وقتی که رسیدیم گرفتن. هیچ خدا رو شکر تو این کشتی ما کرونا هیچکی نداشت، ولی با این حال 14 روز قرنطینه‌شو باید می‌گذرون. 14 روز گذشت و بلافاصله ما رو آزاد کردن. برگه ترک خاک ترکیه ایتالیا رو دادن و دیگه اومدیم از ایتالیا. خب بعد که مثلا تو میری انگلیس یا فرانسه یا آلمان نمیگن آقا برو دوباره ایتالیا اونجا درخواست بده، اولین کشورت اونجا بوده؟ نه کاری نداره. چون من شنیدم که شینگن دیگه، میگن آقا چرا همون کشور اولی که امن ترین کشور بود اونجا درخواست پناهندگی ندادی؟ خب ترک خاک داده دیگه، به ترک خاک داده. اومدیم یه 2 روزی طول کشید رسیدیم کجا؟ شمال ایتالیا. فکر کنم ته ایتالیا رفتیم رسیدیم سر ایتالیا. یه سری ترنا رو پول نمیدادیم، دوباره پلیس پیادهمون میکرد، دوباره ترن بعدی سوار میشدیم میره. بعد از اونجا ما اومدیم توی یه خونه امنی لب مرز ایتالیا به فرانسه. اونجا یه خونه بود، حالا عکساشو برات میفرستم. یه شب اونجا بودیم، اونجا لباس و غذا و فلان و این چیزا برامون ردیف کرد و ایتالیایی بودن. ببین میپاشیدی انقدر آدمای باحال. این 3 تا دختر بودن با 2 تا پسر، ولی مشروب باز کردن، قهوه. بعد انجیوی مال مسیحیاست انقدر رسیدن، یعنی ولی خب جاش یه ذره تمیز نبود. خلاصه نقطه ها رو 42 تا نقطه به ما دادن و جی پی اس آفلاین رو شروع کردیم. کوههای آلپ رو با اجازت راه افتادیم. شب ساعت 9 راه افتادیم، 6 صبح رسیدیم این ور مرز فرانسه. الان تو شهر نمیدونم تورینیو، نمیدونم اونجاه. از کوههای آلپ رد شدین یعنی؟ از کوههای آلپ رد شدیم. آره. کی بهتون نقطه ها رو گفت؟ همون دختر ایتالیایی‌ها؟ اونجا دختر ایتالیایی‌ها. از کجا پیدا کردید اونجا اینو؟ اینا رو دیگه بچه‌ها داشتن، آمار این تیپ‌ها رو داشتن. اونجا رو داد، نقطه داد، اومدیم اینجا از اونجا هم جاش تمیزتر بود، ملافه. اینم دوباره انجیو مسیحیته؟ آره مال تو فرانسه است، لب مرد دیگه. اینا کمکمون کردن، لباس و نمیدونم همه چیز، سر و ظاهرمون دوباره درست شد. دمشون گرم، دم مسیحا گرم. نهار میدن، صبح نمیدن، شام میدن. فرهاد ببین میگم به جون خودم انقدر اینجا محبت میکنه آدم بغض میگیره، گریهش میگیره به جون جفت بچه‌ها. یارو میگه اینجا بمونید، مثلا همینجا بمونی بمون، خونه امنه دیگه، اصلا کاری ندارم همه جوره تا روزی که اینجا مثلا شرایط بهتر شد برو.
این ترمینال میمونه بدبختم. بعد در اینجا حالا ما برای اون برگه ردیف میکنن، مدارک ردیف میکنن، اینا یه سری مدارک و اینا برات ردیف میکنن، اینجا هستی تا بتونی مرزو بری دیگه. میدونن اینا پناهجوی، مثلا یه سری میرن انگلیس، یه سری میرن جایی. ولی واقعا از لحاظ محبتی با گور بابا ایتالیایی‌ها، باز ایتالیایی‌ها گور بابا ترکا، تو نمیدونی همون ایتالیاش چه کارهایی برای ما نکردن بدبخت. به محضی که ما رو پلیس گرفت بستنی داد و فلان، تشکر و خوش اومدید و چیزی لازم ندارید و تا میگم اونم معاینه میکردن، دارویی چیزی برگی کوفتی برگ هرچی پاچیده بودیم. آخه ماساژ فول بادی هم میدادن. ببین اصلا یه چیزی میگم میشنم. وسایلاتو چیکار کنیم اینجا مونده؟ حالا بذار من تکلیفم تو این 2 روزه روشن شه، ببینم جام ثابت میشه آدم وای میکنه. من بی پول شدم، اون لپتاپ و ساعتاتو فروختم، فقط مونده یه دونه جورابت. نفس به من تو هر کاری بکنی تو عشقی. تو ساکت یه دونه جورابت مونده با یه دونه همون پیپ تنباکوش مونده، خود پیپرم فروختم. الان چه خبر؟ بلند شو بیا تو رو خدا بکم میاد. الان تو کلا چقدر هزینه کردی تا رسیدی فرانسه؟ 200 یورو. ادامه بده ببینم میرسی تا کانادا، یه کره زمینی یه دور ببین اتفاقا حالا یه چیزی بهت بگم فرهاد، با یه قاچاقبری دارم صحبت میکنم، گفته شماره بچه‌ها اینجا میدن، از فرانسه 8000 یورو میگیره میبره کانادا، 22 روز با کشتی تو راهی. ولی نه این کشتی معمولی ها، از این کشتی‌های مال باربریه. نمیدونم، حالا دنبال اینم، فردا با اینم میخوام صحبت کنم. خیلی خوشحال شدم. فافسه منی میبوسمت از راه دور تا بعد. کوچیکت قربونت، منم همینطور. داستان زندگی ما ایرانی ها که متاسفانه حکومت هامون با همون به گونه‌ای رفتار کردن که در به در کشورهای دنیا شدیم. زمانی ما چی بودیم و چی شدیم. تا برنامه بعد، بدرود.